من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سلام و رحمت و برکات الله بر یکایک شما بینندگان عزیز و گرامی. به توفیق رب العالمین این افتخار رو داریم که با برنامه دیگر از رشته برنامه حیات طیبه در خدمت شما بزرگواران باشیم و نگاهی داشته باشیم به یکی از مفاهیم ارزشمند اخلاقی که از جایگاه و اهمیت خاص و ویژه‌ای در میان انسانها در جامعه انسانی برخوردار هست و آیات قرآنی و احادیث نبوی بر این حقیقت دلالت داره که انسانها جز در سایه اتحاد و وحدت و همپارچگی و یکپارچگی و همدلی و تعاون و همیاری و همبستگی نمیتونن به اهداف و مقاصد خودشون برسن. از این رو موضوع تعاون و همکاری موضوعی است که در آموزه‌های دینی البته در جهت کسب رضایت الله سبحانه و تعالی همیاری و همکاری در جهت انجام خوبی ها برش تأکید شده و آیات قرآنی و احادیث نبوی دال بر این موضوع هست. سوره مبارکه عصر که الله سبحانه و تعالی می‌فرماید والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، که این سوره به تنهایی خودش برای ایجاد انسجام و به هم پیوستگی اجتماعی بر اساس تعاون و همیاری و همکاری در میان افراد جامعه به تنهایی کفایت میکنه و برنامه‌ای کامل از سعادت و رستگاری رو فراروی انسانی قرار میده که همواره در خسران و تباهی است مگر اینکه از 4 ویژگی برخوردار باشه. و آغازی سوره با سوگند به عصر و زمانه و با قسم یاد کردن به یک مقطع و برهه زمانی است که اهمیت زمان رو در روال زندگی انسان نشون میده. فرصتی که ما انسان‌ها داریم و البته اهمیتی که به دنبال این سوگند و قسم میاد که انسان در فرصتی که داره، یک عمر زندگی، فرصتی چند ساله و البته بسیار کوتاه در برابر زندگانی آخرت، قدرش رو بدونه و در یک فرمول و دستورالعمل واضح و روشنی که الله سبحانه و تعالی در این آیه بیان میکنه در مسیر سعادت و رستگاری قرار بگیره. الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، مگر کسانی که ایمان آوردند و کار شایسته انجام دادند. جالب اینه که انسان ایمان او یک موضوع فردی تلقی و قلمداد میشه، کردار او یک موضوع فردی و شخصی قلمداد میشه، اما از اون جایی که موضوع ایمان، موضوع کفر، موضوع کار خوب، موضوع کار بد در تعامل با دیگران هم معنا و مفهوم پیدا میکنه، اینجا هم ما این مسئله جمع و افعال و ضمایر جمعی که دال بر اهمیت موضوع اجتماعی بودن انسان هست رو میبینیم. مگر کسانی که ایمان آوردند و کار شایسته انجام دادند، 2 از ویژگی‌های اونها رو تا بدینجا بیان میفرماید. اون هم بعد از بیان این حقیقت که انسان در خسران و تباهی است. والعصر ان الانسان لفی خسر، انسان، نوع انسان و جوامع انسانی در خسران و تباهی هستند مگر اون انسان‌هایی که و جوامع انسانی که در اونها در میان اعضای اونها ایمان و عمل صالح وجود داشته باشه و تواصوا بالحق. مثل تعاون که از باب تفاعل هست، همین معنا و مفهوم اجتماعی بودن این
پدیده و موضوع رو میرسونه، مگر اون جامعه‌ای که افرادش یکدیگر رو به حقیقت و پیروی از حقیقت سفارش میکنند و تواصوا بالصبر و همچنین یکدیگر رو به صبر و شکیبایی توصیه میکنند که این دال بر یک روحیه جمعی و با جمع و جامعه زندگی کردن، احساس مسئولیت در قبال دیگران داشتن و البته خب این یک طرفه نخواهد بود. وقتی که اعضا و افراد یک جامعه این روحیه رو داشته باشند که در سایه ایمان و عمل صالح و شایسته دیگران رو هم به خوبی و به سوی حقیقت و به سوی حق سفارش بکنند و یکدیگر رو به صبر و شکیبایی سفارش بکنند، طبیعتاً این خدمات رو انسان ضمن این که به دیگران ارائه میده خدماتی معنوی بر اساس ارزش‌های اخلاقی و عملکردی درست، صالح و شایسته که الله سبحانه و تعالی در این سوره بیان فرموده، همین خدمات رو از سوی دیگران هم دریافت میکنه و بدین شکل انسجام و به هم پیوستگی جامعه در سایه ایمان، در سایه عمل صالح و شایسته، در زمینه تعاون و همکاری و همیاری با یکدیگر، از جمله سفارش یکدیگر به کارهای خوب مانند صبر و شکیبایی، مانند پیروی از حق و حقیقت در جامعه نهادینه میشه و اون جامعه رو به رشد و جامعه رو به سعادت خواهد بود. بر این اساس هست که در این چنین جامعه‌ای که روحیه تعاون و همکاری و همیاری قرار داره، یکدیگر رو به حق و حقیقت، یکدیگر رو به صبر و شکیبایی تشویق میکنند. این سوره است بس بزرگ که مفاهیم بسیار عظیمی رو در خودش داره که از جمله اون سفارش یکدیگر به حقیقت هست که معنای عینی اون تعاون و همکاری و همیاری با یکدیگر در مسیر خیر و خوبی و تقوا و پرهیزگاری است که دستور و فرمان الله سبحانه و تعالی در آیه 2 سوره مبارکه مائده هم همین هست. الله سبحانه و تعالی می‌فرماید و تعاونوا علی البر و التقوا، با یکدیگر در مسیر بر یعنی نیکی و خوبی کردن و همچنین تقوا و پرهیزگاری همکاری بکنید. همیاری شما در راستای بر و تقوا و در راستای انجام خوبی ها و ترس و تقوای الهی باشه. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، همکاری و همیاری شما با یکدیگر در راستای نافرمانی از الله و تعدی به حقوق دیگران نباشه. واتقوا الله ان الله شدید العقاب، تقوا پیشه بکنید که توجه داشته باشید الله عقوبتش و مجازاتش سخت و شدید هست. ببینید وقتی که این آیات قرآنی، این واژه‌های قرآنی کلام رب العالمین رو مورد توجه قرار میدیم، میبینیم که مفاهیم اخلاقی و ارزش‌های اخلاقی، تعاون، بر و تقوا و همچنین گناه و معصیت، عدوان، همه اینها مفاهیمی است که به هم مرتبط و منسجم هست و بیانگر این مطلبه که هیچ فردی و هیچ جامعه‌ای به سعادت و رستگاری نمیرسند مگر با شناختن خوبی‌ها و انجام اون و شناختن بدی‌ها و پرهیز از اون، از جمله در موضوع تعاون و همکاری که موضوعی است فطری و ضرورتی است گریز ناپذیر در میان افراد بشر، آنچنان که عمدتاً در میان سایر موجودات هم این رو می‌بینیم، اما افراد بشر و جامعه بشری رو ذکر می‌کنیم از جهت مسئولیتی که ما داریم، تکلیفی که بر عهده ماست و شاهد این هستیم که همه این مفاهیم با یکدیگر مرتبط هستند و انسان مسلمان نمیتونه جدای از همکاری و همیاری با دیگران بنده خوب و شایسته باشه. ابن کثیر رحمه الله ذیل این آیه میگه که یأمر تعالی عباده المؤمنین بالمعاونة علی فعل الخیرات. الله سبحانه و تعالی در این آیه، در آیه 2 سوره مبارکه مائده، بندگان مؤمن خودش رو به همکاری با یکدیگر در انجام کارهای خوب فرمان میده و شرح بیشتری در این باره ارائه میده که عذرخواهی میکنم، فعل خیرات عبارت است از انجام کار خوب و ترک منکرات که
برابر با تقواست. و هو البر و ترک المنکرات و هو التقوا و ینهاهم عن التناصر علی الباطل. آنچنان که بندگان خودش رو از کمک کردن به یکدیگر در راستای باطل منع می‌فرماید و اونها رو از تعاون و همکاری با یکدیگر در انجام کارهای حرام و در راستای نافرمانی از خودش برحذر می‌داره و نهی می‌کنه. قرطبی رحمه الله ذیل این آیه میگه هو امر لجمیع الخلق بالتعاون علی البر و التقوا. فرمان الهی برای همه بندگانش هست مبنی بر این که با یکدیگر در مسیر تقوا و پرهیزگاری تعاون و همکاری داشته باشند. بدین شکل برخی از اونها به برخی دیگر کمک بکنند و یکدیگر رو به انجام اوامر الهی تشویق بکنند و خودشون از انجام بدی ها باز بیان، دوری بکنند و دیگران رو هم از انجام بدی ها باز بدارند، آنچنان که این موافق هست با آنچه که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در حدیثی که ترمذی رحمه الله روایت کرده به شماره 2670 میاد که الدال علی الخیر کفاعله، کسی که دیگران رو به انجام کار خوب راهنمون میشه اجر و ثوابی مانند انجام دهنده اون خواهد داشت. الله سبحانه و تعالی در هر حال به انجام کارهای خوب دستور داده که از جمله این خوبی ها و مکارم و ارزش های اخلاقی این هست که یکدیگر و انسانها به تقوا و پرهیزگاری سفارش بکنند و اسباب و زمینه های لازم برای خودشون و دیگران رو در انجام خوبی ها فراهم بکنند که این یکی از معانی و مفاهیم بارز تقوا و بر و نیکوکاری اون هم بر اساس تعاون و همکاری در این زمینه هست. به دنبال کمک کردن به دیگران که در جهت کسب رضایت الله سبحانه و تعالی باشه، انسان علاوه بر اینکه رضایت الهی رو کسب میکنه از رضایت و محبت بندگان الله سبحانه و تعالی هم برخوردار میشه و این سعادتی است بس عظیم و بزرگ. این مطلبی بود، مفهومی بود از مطلبی که ماوردی تصریح میکنه و توضیح میده. اقوال و سخنان اهل علم در این باره بسیار هست، به همین مقدار بسنده میکنیم. با هم نگاهی میاندازیم به آیه 103 سوره مبارکه آل عمران که بیانگر اهمیت موضوع تعاون و همکاری در جهت کسب رضایت الله سبحانه و تعالی است. حتی این نکته رو هم مد نظر قرار بدیم که حتی الله سبحانه و تعالی این گونه نیست که ما رو به کاری دستور داده باشه و بدون راهنمایی رهامون کرده باشه. اگر می‌فرماد تعاونوا علی البر و التقوا، چگونگی این تعاون و همکاری و همیاری رو هم بیان می‌فرماد. از جمله آنچه که در آیه 103 سوره مبارکه آل عمران می‌فرماد که واعتصموا بحبل الله، به ریسمان الهی چنگ بزنید، ولا تفرقوا، و پراکنده نشید. یک دستورالعمل واضح و روشن برای این که اگر میخواید از تشتت و پراکندگی، از ضعف و ناتوانی و کمتوانی نجات پیدا بکنید و به قدرت و توان جمعی برسید که در اتحاد و یکپارچگی و در تعاون و همکاری و همیاری با یکدیگر هست، پس واعتصموا بحبل الله، به ریسمان الهی چنگ بزنید، به برنامه کامل و بی‌عیب و نقصی که الله سبحانه و تعالی برای شما در قرآن کریم بیان فرموده چنگ بزنید. ولا تفرقوا، پراکنده نشید. نیرو و توان خودتون رو در کنار نیرو و توان دیگر همکیشان و خواهران و برادران مسلمان خودتون قرار بدید و با هم و در کنار هم با جمع کردن توان و نیرو و استعداد و قابلیت و توانمندی که هر یک از شما دارید، این توان رو، این قدرت رو افزایش بدید بدون اینکه از یکدیگر فاصله بگیرید، که این تأکیدی است بر تعاون و همکاری و همیاری. نمونهش رو هم ذکر میکنه.
کسانی که قبل از اینکه این روحیه رو داشته باشند که بتونن در سایه ایمان و عمل صالح با یکدیگر تعاون و همکاری داشته باشند، الله بهشون میفرماد واذکروا نعمت الله علیکم، نعمت الله رو به یاد بیارید. اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم، هنگامی که شما دشمن یکدیگر بودید اما الله در میان دلهای شما الفت و محبت انداخت. فاصبحتم بنعمته اخوانا، به سبب فضل و نعمت الهی با یکدیگر برادر شدید. و کنتم علی شفا حفرة من النار فانقذکم منها، شما بر کناره آتش و در آستانه نابودی بودید به خاطر تشتت خودتون، به خاطر باطلگرایی خودتون، به خاطر اینکه در جهت خیر و خوبی با هم تعاون و همکاری نداشتید و در آستانه نابودی قرار گرفته بودید. اما الله سبحانه و تعالی شما رو از این آتش هلاکتبار نجات داد. کذلک یبین الله لكم آیاته لعلکم تهتدون، این چنین الله سبحانه و تعالی آیات خودش رو برای شما بیان میکنه تا راه رو پیدا بکنید و هدایت بشید. لذا از جمله اسباب هدایت و از جمله اسباب قرار گرفتن در مسیر درست و از جمله اسبابی که انسان رو به سرمنزل مقصود و سعادت و رستگاری میرسونه، تعاون و همکاری و همیاری و همبستگی در مسیر درست هست. و این معنا و مطلبی است که الله سبحانه و تعالی در آیه 103 سوره مبارکه آل عمران تصریح فرموده. الله سبحانه و تعالی در این آیه بیان می‌فرماید که به دین الهی که الله برای هدایت و سعادت شما فرستاده چنگ بزنید و تمسک بجویید. عهد و پیمانی رو که با الله بسته اید به عهد و پیمان خودتون وفادار بمونید. واعتصموا بحبل الله جمیعا، و همین بر اتحاد و همدلی و همیاری و همبستگی با یکدیگر در مسیر اطاعت و فرمانبرداری از الله سبحانه و تعالی دلالت داره که نتیجه اون الفت و اتحاد و همبستگی با یکدیگر بر اساس حق و حقیقت و حق‌گرایی و بر پایه کلمه حق و کلمه توحید هست که منجر به فرمانبرداری از الله سبحانه و تعالی میشه. و اینجاست که یک امر کاملا بدیهی و بارزه که اتحاد و همبستگی و تعاون و همیاری با یکدیگر در مسیر دینداری عزت و سرافرازی دنیا و آخرت اهل اسلام رو در پی خواهد داشت و این نتیجه کوچیکی نیست. گرچه ما در برنامه انشاءالله مفصل به پیامدها و دستاوردهای حاصل از تعاون و همبستگی و همیاری خواهیم پرداخت، اما فرصت ما در این قسمت از برنامه حیات طیبه به پایان رسید. لذا یکایک شما بینندگان عزیز و گرامی رو به الله یگانه معبود بر حق می سپارم. الله نگهدارتون.